چای ماهی مرکب یا به گویش استان بوشهر خساک و هرمزگان انکاس هستش. 2 تا نیش بلند داره که اینا رو با سرعت خیلی زیاد پرت میکنه، شکار رو میکشه اینجا توی با این 8 تا نیشش شکار رو میگیره و یه دندون خیلی خیلی تیز داره، اینجا شکار رو شروع میکنه به خوردن. کیسه تنه، یه کیسه مرکبی توی تنش داره که موقعی که احساس خطر میکنه کل دریا رو میکنه. گوشت بسیار لطیف و گرمی داره که الان به گوشتش خواهیم رسید. این کیسه مرکبشه که تقریبا با یه قطرهش نصف آبو سیاه میکنه این شکلی. فرض کنید اینو با آب پمپاژ میکنه و تقریبا یه چیزی هولوش 20 متر مربع رو سیاه الان شکار شده، احساس خطر کرده، کلی مرکب داده ولی هنوز هم کیسهش پره. میرسیم به گوشت لذیذ. این هم تخماش هستن، در حال تخم‌گذاری بوده عزیزم. ببخش ما. خدایا ما رو ببخش. این گوشت خیلی خیلی خوشمزه و خفنش. این بافت گوشتش بسیار طبع گرم و درمانی داره. بعدم حالا توی ویدیوها میتونید ببینید مثل اختاپوس قابلیت استتار داره و خودشو روی هر جایی وقتی زندهشو بذارین قشنگ به همون رنگ همون جا در میاره، هر رنگی که باشه. چه گوشی؟ اینم جای نیزه توی تنش. به به بره که 2 پیازه شه. اینم چششه. چه سفری بوده بسا؟ چشش این تیله است. دوره واقعا. بعدی تو چشش نگاه کن.
ماشاءالله هلا يلا بگو ما حالا این که ریسرش نده چنه گردیه نمیره آها به افتخارش دستا یه سوت و یه جیغه باقا آشپزی که میخوایم بکنیم کلا میشه ماسه بعد مثلا دور و برش مثلا هی راه نریم اینطوری نشه ولی خب باز نمیشه خب اصل داستان اینه بشینی پای غذا هی نگاهش کنی بساطی کنی چند تا؟ یه 10-15 فیلم نشر